بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. در درون هر انسان نیروی وجود دارد که او را به خوبی میبرد و نیرویی که گاه او را به لغزش میکشاند. آنچه ما را از سقوط حفظ میکند کنترل نفس است. مهار برای خواهش ها، خشم، حسد و هوس. خوش آمدید به یکی دیگر از برگ های برنامه بدانای خواهرم. امروز قصد داریم در مورد نفس بیشتر بدانیم، یعنی نفس چیست و چگونه کنترل می شود تا انسان را از هلاکت نجات بدهد. کنترل نفس یعنی توانایی مهار احساسات و رفتارهایی که ما را از مسیر درست منحرف می سازد. قرآن کریم می فرماید: و اما من خاف مقام ربه و نهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. سوره نازعات آیت 40 الی 41. و اما آن کس که از مقام پروردگارش ترسید و نفس را از هوا باز داشت، به یقین بهشت پناهگاه اوست. و ما چه زمان نمی توانیم نفس را کنترل کنیم؟ وقت عصبانی می شویم و زبانمان را رها می کنیم. وقت حسد در دلمان ریشه می گیرد و به جای دعا نفرین می فرستیم. وقتی در برابر گناه دلایل توجیهگرانه می سازیم. در این لحظه ها نفس ما قوی تر از عقل و ایمان ما عمل می کند و بر ما پیروز می شود. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: قوی ترین شما کسی است که هنگام خشم خود را کنترل کند. روایت صحیح بخاری. پس بیایید بدانیم که با چه راههای کنترل نفس را داشته باشیم. راههای تقویت کنترل نفس اینها هستند: ذکر زیاد به ویژه هنگام عصبانیت، خواندن اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، روزه گرفتن که تمرین عالی برای صبر و مهار نفس است، تفکر در عاقبت کارها بیش از هر واکنش، نشستن یا تغییر وضعیت در لحظه های عصبانیت. پس بدانای خواهرم، اگر خواستی بدانی چه اندازه مؤمن هستی، ببین چه اندازه توانسته نفس خود را مهار کنی، که جهاد اکبر هم همین است. جنگ با درون. و یادمان باشد نمیتوان همیشه شرایط را تغییر داد، اما همیشه میتوان واکنش خود را کنترل کرد. پس نفس مانند یک اسب سرکش است. اگر تربیتش کردی تو را به سمت هدفت میرساند، اما اگر کنترل نشود تو را به سمت پرتگاه ها میبرد. سلام علیکم و رحمت الله.